و خدایی که در این نزدیکی است. سلام، من مسعود محمدی هستم، مشاور تحصیلی و در این ویدیو قرار ادامه بدیم صحبت آمادگی ذهنی برای امتحان نهایی، چیزی که از جلسه قبل شروع کردیم صحبت کردن در موردش رو. اگر جلسه قبل رو ندیدید اول اون جلسه رو ببینید، بعد بیاید با هم در ادامه توضیح بدم موضوع آمادگی ذهنی رو با یک مثال. شاید این مثالی که میخوام بزنم رو قبلا شنیده باشید از من توی حالا محتواها، ولی اینجا میخوام یه مقداری کلاسه شده تر در موردش باهاتون صحبت بکنم. خب همه ماها تجربه کار کردن با کامپیوتر رو داریم، با لپتاپ، کامپیوتر، یه چیزی مثل ویندوز، حالا یه تو گوشی، به هر شکلی، هر چیزی که یک سی پی یو یا پردازنده‌ای داره که با اون مثلا ما حالا نرم افزارهای مختلف، اپلیکیشن‌های مختلف رو باز می‌کنیم و اون سی پی یو مسئول پردازش فعالیت‌هایی که ما انجام میدیم حالا با اون اپلیکیشن یا اون نرم افزار هست. به طور مشخص در ویندوز ما بخشی رو داریم تحت عنوان تاسک منیجر که اگر شما تا حالا کار کرده باشید با این بخش دیدید دیگه، یه بخشیه که شما تمام اون حالا نرم افزارها یا تمام اون اپلیکیشن هایی که باز هست در ویندوز، چه به صورت واضح و عمومی جلوتون مثلا بازه، مثلا یک پوشه رو باز کردید اونجا نشون میده، چه نرم افزارهایی که در بک‌گراند حالا لپتاپ یا کامپیوترتون بازه نشون میده با درصد استفاده از سی پی یو، که مثلا آقا این 3% سی پی یو رو اشغال کرده، مثلا این نرم افزار، این بازی 15% سی پی یو رو اشغال کرده، این ویدئویی که باز کردی داری نگاه میکنیم مثلا این 5% سی پی یو اشغال کرده، و به صورت کلی جمعش رو به شما نشون میده که مثلا آقا مثلا 70% 80% سی پی یو مثلا لپتاپ یا کامپیوتر شما در حال حاضر در حال استفاده است. و در این شرایط وقتی که شما مثلا میای یک نرم افزار مهم دیگه ای رو باز میکنی که استفاده کنی، اون نرم افزار به خوبی اجرا نمیشه. اصطلاحاً کامپیوتر بهش میگن لگ داره یا لگ داره، خوب اجرا نمیشه، دیر باز میکنه، کند باز میکنه اصطلاحاً. و اون کاری که شما میخوای انجام بدی باهاش رو فرض کن اون نرم افزار خیلی نرم افزار مهمیه و مثلا یه کار خیلی مهمی باید انجام بدی که تو سرنوشت تاثیر داره، بعد اون نرم افزار خوب باز نمیشه. خب من از شما سوال میپرسم، حالا برای اینکه این نرم افزار اجرا بشه شما چیکار باید بکنی خوب اجرا بشه؟ کسی هست که پاسخی غیر از این به من بده که باید اول اون نرم افزارهای دیگه‌ای که باز شدن و مثلا 70-80% سی پی یو رو مشغول کردن ببندم، فضای سی پی یو رو بازش کنم، آزادش کنم و بعد این نرم افزار مهمه رو اجرا کنم؟ راهش همینه دیگه، راه دیگه‌ای که نداره. این دقیقاً پروسه‌ایه که توی مغز ما اتفاق میفته. مغز ما هم یک پردازشگر داره، یه چیزی مثل سی پی یو که اتفاقاً این سی پی یو کامپیوتر یا گوشی اینها عملکردش از روی مغز کپی شده. مغز ما در هر لحظه داره در واقع فرمانهایی رو میده، بخشی از این سی پی یو به صورت پنهانی داره استفاده میشه برای به کار انداختن ارگان‌های بدن، مثلا فرمانی که مغز به قلب میده برای پمپاژ خون، نمیدونم فرمانی که به اندام‌ها داده میشه برای حرکت کردن، یه سری از فرمان‌های مغز غیر ارادی صادر میشه، یه سریاش هم ارادیه. وقتی که شما مثلا تصمیم میگیری دست رو بیاری بالا، این که تصمیم میگیری این دست بیاد بالا فرمانش از مغز به این دست داده میشه. و هر کدوم از این حالا کارها و فعالیتایی که مغز میکنه بخشی از این سی پی یو رو داره مشغول میکنه. حالا شما دارید علاوه بر اون هر فعالیتی که در شبانه روز انجام میدی بخشی از این سی پی یو رو داری به اون خواسته یا ناخواسته اختصاص میدی. مثلا وقتی که داری یک خبری رو میشنوی در مورد اصلا یه موضوعی که به شما مربوط نیست، مثلا چه میدونم انقراض گوزنهای آفریقای جنوبی، یه خبری رو داری در مورد اون میبینی یا میشنوی، یه مستندی داره پخش میشه در مورد اون موضوع، چه بخوای چه نخوای بخشی از این سی پی یو مغز شما رو به خودش مشغول میکنه. وقتی که یه فیلم میبینی، وقتی که نمیدونم یه تو شبکه‌های اجتماعی عضوی، وقتی که
مخصوصا فیلم‌های با محتوای نامربوط میبینی، اینا خیلی مغز رو، بخش زیادی از این سی پی رو به خودش مشغول میکنه. شاید حالا بهتر درک کنید که مثلا وقتی که میگن آقا نیم ساعت فعالیت شما در اینستاگرام 3 ساعت مطالعه شما رو از بین میبره یعنی چی. هر کدوم از اون ریلیز هایی که هی رد میکنید، هی میدید بالا، هر کدوم از اونها، تماشای اونها داره بخشی از این سی پی یو ذهن شما رو به خودش مشغول میکنه و ارتباط مستقیمی هست بین بچه‌هایی که در اینستاگرام یا در شبکه‌های مجازی فعالیت دارند و عدم کسب نتایج مناسب در کنکور. یعنی کسایی که نتیجه مناسب کسب نمی‌کنند و کسایی که فعالیت توی فضای مجازی دارن. این ارتباط مستقیمه. هر چقدر فعالیت تو فضای مجازی، حالا اینستاگرام یه نمونهشه، شما بگید تلگرام، اصلا بگید آقا ایتا، دیگه شبکه داخلی که مثلا خیلی رو فکر می‌کنن چیزی نداره. بالاخره اصلا یه چت کردن، اصلا یه صحبت با دوستان، اصلا یه بیرون رفتن، یه دور کردن، یه فیلم و سریال، تماشای یه فیلم و سریال خارج از برنامه، هر کدوم از اینا داره سی پی یو مغز شما رو مشغول میکنه دیگه. شاید حالا بهتر درک کنید که وقتی که من میگم آقا پرهیز کردن و دور بودن از همه اینها راه موفق شدن یعنی چی؟ یعنی شما این ذهنت رو، این سی پی یو ذهنت رو داری خالی میکنی، یکی یکی این نرم افزارها رو داری میبندی و این سی پی یو خالی میمونه. حالا وقتی که میری سراغ درس خوندن، میری سراغ مثلا مطالعه برای امتحان نهایی یا کنکور، یا میری سر جلسه، مغزت پتانسیل بالاتری داره. انگار که مثلا اون یک مثلا ماشینی رو در نظر بگیرید، 2 تا ماشینن، 2 تا ماشین یکسان، مثلا 2 تا لامبورگینی. یه دونه لامبورگینی مثلا موتورش مثلا کثیفی روغن گرفته، فیلتر هواش عوض نشده، اصلا خیلی همه جاهاش مثلا ضربدید و نیاز به سرویس داره. ولی یه دونه ماشین لامبورگینی انا، یعنی جفتشون عالیه، ولی یه دونه لامبورگینی تازه سرویس شده، نمیدونم روغنش عوض شده، فیلتر هواش عوض شده مثلا. حالا من خیلی متخصص نیستم در این زمینه. به بهترین شکل این مثلا لامبورگینی دوم سرویس شده، مدت زمان استفادهشون هم یه مدت، سال تولیدشون هم یه قد، مثلا همشون هم مثلا 20000 تا کار کردن به فرض مثال، ولی یکی سرویس شده یکی سرویس نشده. حالا این دوتا بخوان رقابت کنن، کدوم یکی بهتر عمل میکنه؟ 100% لامبورگینی دوم که سرویس شده. این مدیریت ورودی های شما، مدیریت افکار ذهنی شما و دور بودن از این فضا، انگار شما دارید مغزتون رو سرویس میکنید. اون وقتی که ورودی چرت و پرت واردش نشه، کم کم اون ورودی هایی هم که قبلا وارد شده خارج میشه دیگه. بله ممکنه شما یه جایی هم یه اینستاگرام مثلا دنبال کردی قبلا، یه خبری دنبال کردی یا درگیر اخبار کشور شدی، اینا خب اونا تا نامحدود که تو ذهنت نمیمونه. اگر هی ورودی جدید بهش ندی، ورودی چرت و پرت جدید دریافت نکنه، اون قبلی‌ها خارج میشه ازش. خب بعد چی میشه؟ ذهن شما تمیز میشه، پاک میشه و در این شرایط بازدهیش بالاتر میره. بعد وقتی که میری درس میخونی، به طرز عجیبی میبینی که ای بابا چقدر من درس رو بهتر میفهمم. وقتی که مثلا میری تست میزنی، خیلی راحت‌تر میفهمی طراح چی کار کرده، بهتر تحلیل میکنی تستات رو، بهتر رفع اشکال میکنی و درس رو بهتر میفهمی. وقتی هم میری سر جلسه، چون مغز تمیزه، این پروسه یادآوری اطلاعات توی مغز شما خیلی سریعتر اتفاق میفته. انگار سریعتر این اطلاعات از بخشای پیشین مغز بازخوانی میشه و به در واقع بخشای جلویی میاد که سریعتر بتونی پاسخ در واقع اون سوالی که داری برسی. یه مثال خیلی دم دستی و سادهش، دقت کردین خیلی موقع اصلا سر جلسه امتحان اون آهنگی که اصلا یه آهنگ نامربوط هی تو سرت پخش میشه، دقیقاً تو جایی که باید ذهن تماما درگیر درس باشه، داره یک آهنگ مثلا معروفی که شنیدی پخش میشه. خب این دقیقاً یه مثالی که آقا ذهن در اون زمان درگیر سی پی یو ذهن درگیر یه موضوع دیگه است. خب اگر اون آهنگ رو شما هیچ وقت نمیشنیدی، ذهنت هم سر این جلسه چیز رو پیدا نمیکرد که به جای پرداختن به فعالیت‌های درسی که کار غیر مورد علاقشه، بره سراغ یک چیزی که مورد علاقشه ولی برامون مضر، مثل پخش آهنگ. خب این فعالیتایی که ما میگیم، مثلا من الان دارم بحث ذهنی رو، اصلا من مشاورم همونجوری که گفتم مشاوره زرد نیست که آقا تو موفق میشی، تو تلاش کن، تو پیروز میشی، تو میتونی. اصلا این داستانا من بهش اعتقادی ندارم.
من دارم بحث ذهنی رو در عملکرد برای شما باز میکنم. این که من دارم مثلا میگم آقا پرهیز کنید از یک سری رفتارها، دارم الان توضیحش هم میدم. کاربرد مغز رو، نحوه کارکرد مغز رو دارم با نحوه کارکرد سیستم‌های کامپیوتری برای شما باز میکنم که آقا مثلا شما میبینی وقتی کامپیوترت رو مشغول کردی با نرم افزارهای مختلف سنگینه. ذهنم همینه، وقتی افکار مختلفی داری، وقتی فکر داری میکنی که آقا اگه کنکور نتیجه نگیرم چی میشه، این فکر 4% 5% از سی پی یو مغزت رو درگیر کرده. وقتی داری فکر میکنی که مثلا این امتحان خیلی سخته، که این همه افکار ما از یه جایی وارد شده دیگه، یعنی اگه ورودیاتون رو تنظیم کنید هیچ وقت افکار پلیدی نخواهید داشت. وقتی که مثلا شما مثلا میترسی که اگه موفق نشم جواب خالمو چی باید بدم، خب این ورودیش از کجا اومده؟ از این که خاله اومده مهمونی خونتون، رفتی نشستی کنار دستش، هی بغل دستش نشستی، هر چی اون گفته شنیدی، بعد مثلا هی گفته خب دیگه موفق میشی، دیگه رتبه میشی فلان اینا. این تولید افکار منفی کرده. اگر شما مثلا همون اول که خاله اومده بود میومدی یه سلام علیک میکردی، در یه چای خوردن کنارشون میشستی، و بعد میگفتی ببخشید من درس دارم باید برم تو اتاقم، دیگه اون ورودی هم تو ذهنت نمیرفت که بعدن تولید افکار مسموم بکنه. و از هر جایی هم که تصمیم بگیرید این ورودی‌ها رو، گفتم از هر جا تصمیم بگیرید جلوی این ورودی‌ها رو بگیرید، فضای ذهن شما شروع می‌کنه تمیز کردن، تمیز شدن. چون از اون طرف ورودی مثبت هم دارید میدید، مثل یک استخریه که از یه طرف شما دارید آب کثیف واردش میشه، از یه طرف هم آب تمیز واردش می‌کنی. تا زمانی که جلوی این آب کثیفا رو نگیری، اون آب تمیز نمیتونه استخر تو رو تمیز کنه. تو آب استخر کثیفه، باید اول جلوی ورودی آب کثیف رو ببندی، بعد اون آبی که تو استخر هست خالی میشه، کم کم تبخیر میشه یا حالا به هر شکلی مثلا تو چاه خارج میشه، استخرت خالی میشه. حالا با آب تمیز که اینجا اون ورودی‌های مثبت، اون فایل‌هایی که ما میذاریم، اون چیزایی که میگم همیشه رو ذهنتون کار کنید، این آب استخر تمیز و زلال و گوارا میشه. ذهنم همینه، وقتی ورودی مثبت داشته باشه دائم، بعد از یه مدتی شما به شدت ذهنت قوی میشه و سی پی یو ذهنت هم چون درگیر چیزی نیست، در جلسه امتحان نهایی، در جلسه کنکور بازدهیت خیلی بالا خواهد رفت. خیلی اینو تجربه کردید دیگه. من قبلا هم گفتم، میری سر جلسه امتحان، سوالو میبینی، هر چی فکر میکنی نمیتونی جواب بدی، با اینکه میدونی خوندی ها، ولی مثلا چند بارم خوندی ولی نمیتونی جواب بدی. از سر جلسه میای بیرون، پاتو میذاری تو سالن، یهو میبینی آخ آره این جوابش این بود، یادم رفت. یا مثلا میای کتاب باز میکنی میبینی میگی آی آره این بود جوابه، چرا من فراموش کردم. آخ. موضوع این نیست که فراموش کردی، بحث فراموشی نیست، بحث درگیر شدن سی پی یو مغزت سر جلسه. چون یه فشاری داره امتحان نهایی یا کنکور، ناخودآگاه بخشی از مغز شما درگیر اون فشار میشه، مگر اینکه دیگه خیلی خوب کار کرده باشه، مثل عالیه میرزایی که قبلا توی ویدیوهای شناخت باور رتبه‌های برتر در موردش صحبت کردم، که دیگه مغزت سر جلسه انگار تو خونه است. وقتی به اینجا برسی، وقتی مثلا سر جلسه بری مغزت یه بخشش درگیر این سی پی یو چیزه بشه، اون سوالهایی که نیاز به بازدهی بالاتر مغزت دارن نمیتونی جواب بدی. وقتی که از جلسه میای بیرون، اون فشاره برداشته میشه، یهو جواب به ذهنت میرسه. وگرنه اصلا موضوع فراموشی نیست بچه‌ها. اگر شما در زمان مطالعه‌تون رو اکتیو انجام داده باشید، که در مورد مطالعه اکتیو هم توی ویدیوهای قبلی صحبت کردم، اصلا و مرورتون هم بر اساس روش منحنی فراموشی انجام داده باشید، اصلا نگران فراموشی نباشید، فراموش نمی‌کنید. ولی سر جلسه مغز سی پی یوش جواب نمیده، چون فشار روشه نمیتونه جواب بده، برای همین فکر می‌کنید فراموش کردید. جاهایی اتفاق میفته که آدم اسم و فامیل خودش رو هم فراموش میکنه. به نظر شما میشه کسی اسم فامیلش رو فراموش کنه؟ ولی فراموش میکنه. اگر بگیم این فراموشیه، فراموش نمیکنه. مغز در اون حد مشغول میشه که حتی نمیتواند به ذهن بیاره که آقا اسمت چیه، فامیلت چیه. یه مثالش رو که من دیده بودم، حالا به صورت غیر مستقیم براتون تعریف کنم. یه آقای خیلی محترمی پشت فرمون داشت رانندگی میکرد. این آقا حالا یه جایی یکم سرعت بالاتر میره و کنارش هم خانومش نشسته، این شروع میکنه صحبت کردن، حواسش نیست به عابر پیاده‌ای که داره همون لحظه از خیابون رد میشه. اتفاقا از خط کشی هم داره رد میشه، یعنی مقصر عابره نیست.
این بنده خدا یهو به خودش میاد، میبینه که آقا مثلا 70 تا 80 تا داره تو شهر میره، چیزی که غیر مجازه، و بعد اون آبرم اومده جلوش، تا ترمز میگیره میزنه به آبره پرت میشه، میخوره به تیر چراغ برق، میفته، سرخونی افتاده، این خون داره از سرش میره. همون لحظه زنگ میزنن، مأمور میاد، آمبولانس میاد، مأمور میاد پیش این راننده، میگه اسم، فامیل. این بنده خدا اینقدر فشار روی ذهنشه که اسم و فامیلش هم یادش نمیاد، شمارش هم یادش نمیاد. یعنی میگه آقا من دیگه اینو کشتم، الان بعد ذهن شروع میکنه، خب الان باید بری زندان، بعدش اعدامت میکنن، بعدش بچه‌ها یتیم میشن، بعدش مثلا فلان اتفاق میفته. و بعد اینقدر ذهنش درگیرونه، بهش میگه اسم، همینجوری نگاه میکنه، نمیفهمه چی میگه اون افسره. ببینید تو این شرایط اسم و فامیل هم یاد آدم میره. حالا شما اگر امتحان نهایی رو تو فایل جلسه قبل گفتم اینقدر گنده کرده باشی، بترسی ازش، کلا سی پی یو اینقدر میره بالا که حتی ممکن اسم و فامیلت هم یادت نیاد. شلوغی سی پی یو اینقدر میره بالا که ممکن اسم و فامیلت هم یادت نیاد، چه برسه به اون اطلاعات درسی که خیلی هاشم جزئیات نیاز داره. اوکی، پس الان دیگه اومدم براتون منطقی بازش کردم که آقا ذهن رو وقتی که میگیم باید مدیریت کنی، از چی داریم صحبت میکنیم. انشاءالله که کار بکنید، انشاءالله که حرفا رو جدی بگیرید دیگه. الان باز من اینو میگم دوباره، الان میبینی مثلا رفیقت پیام داده مریم چه خبر، دیگه اگه باز نشستی با اون صحبت کردی، اگر بعد از جلسه امتحان نهایی نشستی با بچه‌ها در مورد امتحان صحبت کردی، یا اگه اومدی پاسخنامه بررسی کردی، بدون داری کارو خراب میکنی دیگه. من صحبت‌ها رو کردم، نمیتونی بعدم بگی کسی نبود به ما بگه. خیلی این صحبت‌ها باشون انجام نمیشه. میگم عموم همکاران من ذهنشون درگیر اینه که آقا سوال حل کن، بیشتر نمونه سوال حل کن، نمونه سوال دبیرخانه حل کن، فلان جا فلان سوالو گذاشته گفته آقا اینجا حذف، نمیدونم اون امتحان نهایی مثلا این سوال اومده، این اینجوری بوده، اون اونجوری بوده، همش تو اینه. یعنی خیلی هم اگه بخوان دلسوزی کنن میگن آقا سوال حل کن، سوال حل کن، خوبه ها، ولی هیچ کی نمیگه آقا این ذهن رو باید چیکارش کرد. من این همه سوال حل کردم، سر جلسه ذهنم قفل میکنه، اینو چیکارش کنم؟ و من اینو به شما گفتم و شما نمیتونی بعدم بگی کسی نبود بهم بگه. اگر همه چیز رو درست رعایت کنی، مطالعت اکتیو باشه، مرورت منحنی فراموشی باشه، سوال‌ها رو به میزان کافی حل کرده باشی، تحلیل کرده باشی، کاری ذهنیت هم درست انجام داده باشی، بیا من بنویسم امضا کنم که به هر چیزی میخوای تو این درس میرسی. اگر یه جایی تو این درس نتیجه که می‌خواستی نگیری، یکی از اینا مشکل داشته، یا مطالعه اکتیو نبوده، یا مرور منحنی فراموشی نبوده، یا حل سوال به خوبی انجام نشده و تحلیل انجام نشده، یا کار ذهنیت مشکل داشته. این سه تا، مرور و مطالعه و حل سوال و تحلیل، میشه همون بال تکنیکال. بال منتال هم که کار ذهنی. این دوتا بال با هم پیش برن، شما میتونید پرواز کنید. انشاءالله که برید سر جلسه امتحان نهایی رو بتر کنید دیگه. منتظر خبراتون هستم. انشاءالله همونجور که گفتم با هم در فضاهای مجازی مربوط به مجموعه انگیزش پلاس در ارتباط خواهیم بود. همه شما عزیزانم رو به رب وهاب تنها و تنها و تنها قدرت حاکم بر جهان هستی میسپارم. اگر سوالی، نکته، چیزی بود حتما بپرسید، من یا همکارانم بهتون پاسخ خواهیم داد. مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.